دوستا و قومای گل سلام. همطور که شما مشاهدین امروز که است برفباریه دیگه از خاطر ما چوتی که در خانه بودم. تمپریچر قصبت نبود، 1 سلسیوس بود، مطلب اباو زیرو بود دیگه. از خاطر خوشگوار بود، قضیه یخ نبود. ما تا 1 لیر خالی ولیش کوت پشت بیرو آمدم. دیگه مقصدی بود که گفتم از که ما اصل میخواستم دوباره لنگویج که است کم گفتم ممی یک ریفلکشن دیگر که است پیش کنم درباره زبان آذرگی. بس برف میزد، گفتم از خاطر برو مایم در بیکار اینجا بله دیک که است ساده شدم. گفتم امر که است قد شما که است شیر کنم، شما هم که است برف باری رو انجوای کن. معلوم نیست من ویدیو شما انجوای میتونین نمیتونین، بس کم دوباره که است گپ میزدی. اصل درباره ویدیو که ما درباره زبان که ما گپ میزدم، شما شاید یعنی پروفسور استیون پینکر شاید شما شنیده باشین، چرا مشهور بله یوتیوب وغیرہ که است کلوما ये काफ़ी ज़्यादा लिखाई किताब लिखाई करा. बस एक दना किताब दरा द नाम है लैंग्वेज इंस्टिंक्ट्स कहता है, द लैंग्वेज इंस्टिंक्ट्स. बस मायर कहते इंतखाब कदम चर के मो चंदना वीडियो का इस्तेमाल दोबारे ज़बान आज़रगी जोर कदम و امی دفاع کردم که مثلا ما چرا امی ستایلی زبانی آذرگی کویتا که است دمزی بعضی قوم اور لهجه مگه دیگه ما مگه ما چرا که است دمزی لکایی مونم چرا که است ما دمزی گپ میزنم. ما کوشش کردم که امور که است دفاع کنم دیگه. بس یکی طرز که تو یک ذاتی اوپینین داری که تو مای مگی خود نظرات است تو که است چیز است. هم خاطر ما اکثر منی ویدیو که گفتن ما گفتن اینا که است ذاتی اوپینین از ما است، منی زیگو ساینسی چیز که است نیه دیگه. امروز که است ما مایم کم منی زی که است کم ور ټچ ساینسی میدونم تر کې د منی پاکستان اینام که ټچ مذهبی بدی یا اسلامی ټچ که است بدی شما جوکر که است کافی شندین که منی پالیتیکس استعمال میشه دیگه. اینجا که است ما میخوایم منی اوپینین از خود منی دیسکشن از خود یک ساینسی ټچ هم که است ما بیدم چرا که بس دوستا اعتراض نکنه که یار این کارای شما که است صرف د بنیادی تعصب است. شما که است صرف چرا که در یک شهر پیدا شدین دم زبان که از گپ میزنین شما میخواین امی یک اوپینین از خود خوره یک د بنیاد از تعصبی علاقایی که است میخواین امپوز کنین بله دیگه که است. الان که ما فارسی و خوب زبان داری آذرگی لکو مور فارسی میگری، فارسی که است فل چند هزار ساله که است تاریخ داره، منیش کلو لیتریچر اویلیبل وغیره وغیره که است دیگه. همزو خاطر ما گفتم که تو خو وقتی که ما گپ میزنی ما که است ذاتن ما خود خور که است گپ میزنم، ما دیگر که است کار ندارم. ما که گپ میزنم کنسرن از ما که است زیاتر دوباره فیوچر است. دیگه مثلا ما منیش انگلیش قیلانم که است، ما منیش لفظای اردو قیلانم، یک گلوش که است قصدن هم است، یک گلوش که است عادتن هم است. لیکن ما خالی امروز که است میخوایم امو گبره زیری ساینس که است کم دفاع کن. خو یک تقریبا 3.5 منیت شده که است ما خالی یک ریزه چیزه دادم برای دفاعی از خود. خو یک ریزه دیباچه، یک ریزه پیش مقدمه که است او لازمی بود که است ما بیدم تا که مثلا ما که است شماره بگم که مثلا می که ما انگلیش قیلانم که ما مثلا اردو منیش قیلانی یا مثلا میتر دمزی لهجه که مثلا مو یا دمزی زبان که مثلا مو درو منیش گپ میزنی ای که است خالی کنسرن از ما نیه که مثلا خالی کنسرن از شما نیه که مثلا شما درو تر سوچ نک شما درو زبان مور خراب کنین اصلا. من انگلیسی هم است، من انگلیسی هم که است یک گلوک خواننده مردم خاص طور پر اونایی که از من سوشل ساینسز ما اونایی تر سوچ منن که یار اسکولینگ از مو که است اوتر کی گاز منا مردم بله گرامر بله وکیبلری بله از سختی مکده یک استاندارد انگلیسی که است میداد او که است ډیکلاین کده د زو لیول ډیکلاین کده که نو نسل چی یا مردمای آمیش که است تقریبا صحیح انگلیسی گپ زدید نمیتونه یک جمله که است پراپر جمله که است چیزا نمیده مطلب نه اتر سوچ نه که انگلیسی زبان در حالت ډیکلاین است. بس استیفن پینکر که است خود از کتاب شتوخی که است منی کلاسیکس که است ما این مطلب ماش مور که است میخوایم نشو بدم که مطلب اینا که است کتاب را اینا که است دمنی چیزا که است مگه مطلب مدرن
क्लासिक्स कसते इना कसते हिसाब मन एक आदम असतं की मतलब न सिर्फ कसते خودش एक सायंटिस्ट असतं बल्कि खूप ज़बरदस्त रायटर هم असतं شما स्टाइल रायटिंग شده بخوان شاید شما خوشم بیان خاطر कसतं دیگه یک آدمی که نه صرف از هاروارد پروفسور دیگه از کلو کتاب لیکه که بسیار پاپولر آدم است خب ما تعریف های اتر کم منی مور کست اصل طرفی مدعی کست که اونچه کست ساینس هم متر کست شما نامی کتاب را کست ما شما دوباره نشو میدم The Language Instinct کست Language Instinct کست به زمین کست اول نه چپتر خاص پر دوباره امروز کست در دیسکشن ما متر گفتم که این کنسرنی بعضی قوما که یار زبانی شما پراپر فارسی کست قبل نمیزنین زبان از موقع درو دکلاین یا متبی شما زر چیز را یک جمع کردن اندختین ترونین یک معجون جور کردن شما کست ورد نامی چیزای آذرگی قبل میزنین الان که یک اور آذرگی ممکن این زبانیت نیایی کست مطلب منیش چیزه خب منی ازی کست آتر کینجی مطلب چیزانه تا 1950 کسته بلکه ما مطلب چپتر کسته که مگم خالی از دماغ خو نگم خالی از ذهن خو نگم چرکی منیزی کسته میتونه کسته دوستا کسته کم کنفیوژن هم کسته بای این مطلب ماش مور کسته خب ما اگر نشوب شاید منیزی کسته چیزانه تا 1950 کسته منی سوشل ساینسز کسته آیدیای چیزه کسته کافی زیاد بود آیدیای دو دنا سایکولوژیست کسته دنامی جان واتسون کسته قد بی اف اسکینر کسته شاید شما کسته شاید این نامار شما شنیده باشید نه که حتی که اینترودکشن تو سایکولوژی هم کسته خوانده اونم شاید خبر باشه دیگه منی زینا کسته اونا کسته حتی لفظ اگر گو کس لکایم کتم گفت نو تینک انت لفظار یا مایند یا اینیت یا مطلب انستینکت اندر گوار که اونا کست اگر گو کس استعمال مکت گفت اینا کست نان ساینتیفیک ترم است دیگه تو باید کست طرف ساینس بای و مقصد از نه از ساینس چیز بود که مطلب anything که مطلب ریلیتد د ذهن انسان است لنگویج هم چر که یک فانکشن ذهن دیگه مطلب ما مثلا گپ میزنم امی آوازا کی برو بدارم شه امی آوازار شما آذرگی یاد دارین آذرگی کویت یاد دارین شما کست اور مفهمین دیگه کست تو شما ویدیو تو منن توری ازی کست چیزا مشه تو مطلب یک چیز از ذهنی از ما برو بدارم شه توری آوازا کست ما رو اکسپرس نمیدیم میشه کست استیمولای بس دیگه طرفش کست شما که گوشنین یک گبایز مر که اگر مفهمین هر چی قشی بدونار کست شما مشن ریسپانس شد اگر گو انگلیس گوشن خامخا کست نمفهم چرا که بریزو کست صرف یک جبرش کست معلوم شه که خالی آوازا کست برو بدرم شه که معنی تاکي و آذرگیر کست یاد نکره صحیح بس امروز خاطر کست کانسپت از نه بود که استیمولای ریسپانس anything که مطلب استیمولای باشه استیمولای معلوم داره ماحول دیگه یعنی مثلا استیمولای دمزی ماحول که ما درو قد شما قبل میزنم درو برف میزنم چرا که کم یخه برف ما خاطر کوٹ پوشتم یعنی تو استیمولای کست یخیه تمپریچر از ماحول ریسپانس از ما چیزه که کوڑ بپاشه ما خنج اگر جانلوج استادش نکو یخ مون امر مانج کسته بیربیر کذا میلردیدم بزمزو خاطر اونام کسته هر اکسپکتی کلچرلی اکسپکت انسان را کسته اونا دیتر توقم کد کی گرد برز مو که ماحوله مو کلچر مو ماحول کسته اونا اصل استیمولای مو مطابق از کسته ریسپانس میدی و زبانم کسته حسی ازوی دیگه مطلب تای لیول کسته مطلب دامیننت بودم زو خاطر مردمای تر سوچ میکرد که یار زبان کسته ای حسی کلچر است یک آرتیفکتی کلچر است یک نیچرال تینگ نیست بلکه انسان ها کسته خلق کرده زبان را کسته خلق کرده من سوشل ساینسز زو خاطر خوی چرا امپورتنت ای مطلب چرا ریلیتد د ټاپیک از موست از خاطر ازی است که اگر مو تر تصور کنی که زبان کسته خلق شده کلچر است بس مو تر گفتم میتونه که این زبان ریفایند همونطور که دوستان میگه که شما فارسی که بزنین که مطلب خواننده معلوم شین محترم معلوم شین اگر شما آذرگی که بزنین که کم از اردو قایلانه میگیرین کم از انگلیسی میگیرین آذرگی دهاتی کسته گردنین از خودون کسته چند لفظا کسته ایجاد کردن شما که گپ میزنین بیخی ان کلچرد ان ریفایند کسته چیزای خوب باید مطلب چی است که یعنی شما کسته زبان شما برآمداتی یک ان ریفایند کلچر است یعنی یک چیز بگم دیگه مقابلی پیشرفت پسرفت میشه دیگه مطلب شما درو پسرفت بنین صحیح بس چرا که فارسی کست یک مهذبه یک پیشرفته
دیگه همز خاطر کسته باید شما فارسی بگیرین تا شما مهذب معلوم شدن چه که مو پیش بوره دیگه شما مور پس کش نکن. مطلب اینی آرگومنت نه که مطلب اگر ما لیکن اگر تو بگی زبان نیچرال بازی کسته تمام چیزا برو بدنش مطلب است که اگر ما حاضرگی کب میزم ما منیش انگلیسی قیلانم مثلا ما اردو قیلانم مطلب منیش چیزا منو مطلب یک نیچرال پروسس است یک قدرتی عمل است دیگه این نیست که مطلب ما یک زبان درو دیکلاین چه میشه نه درو دیکلاین چه نمیشه یک نیچرال پروسس است که روی ذیک است زبان کست ترقی نه خو اینی آرگومنت خب شما رو گفتم واپس مور طرف آرگومنت خب تا 1950 کسته یعنی تقریبا 62 63 سال پیش کسته دیگه منی سوشل ساینسز مردم امیر تصور میکرد که زبان کسته مردم تروی کلچر کسته یاد میگیره مطلب انسان ها تخلیق انسان است لیکن در 1950 نوم چامسکی ماه شما خبر نوم چامسکی شما شنیدین نامش کسته کافی زیاتر درباره پالیټکس کسته کامنټری نه لیکن اصل او کسته لینگویست است و کنټریبیوشن از او کسته منیم زیه که او ثابت منه می آرگومنت کی منه کی زبان کسته یک انستینکت است انستینکت بالکل متر کی دل کسته انسان خلق نکده مطلب چیزی خلق نیست بلکه است تروی نیچرال پروسس ایوالو کده متر کی چیم است متر کی برین است متر کی مویه متر کی استغانه متر زبان است خب بس برای زو کسته او کسته دو آرگومنت نه یکی مگه هر سنتنس که مگه میزنی هر جمله که مو جور منی چیزا کسته ای آرگومنت نوم چامسکی است مگه هر جمله که تو جورنی او هیچ او کسته بسیار یونیک است او بالکل مختلفه او اول نه دفعه خلق شده از او پیش او کامبینیشن ورد را که تو من یک سنتنس استعمال هر کس که جورنه دیگه او کس از او پیش منی تاریخ انسان گفته اید نشته دیگه مثلا اگر تو یک دماغ داری مثلا الفاظ خو محدوده نه مثلا فرض کو انگلیش فرض کو مثلا 50000 ورڈز داره ما خبر نیم شاید زیاتر باشه کمتر باشه شرم در دماغ میز اندازه شما گوگل کرده سرچ میتونین مطلب تو مو که دیکشنری داره دیگه دیکشنری مطلب تو نشون میده دیگه که تکنیس دیکشنری تو اندازه میزنه که منیزی چند هزار لفظ است دیگه هر زبان از خود یک محدود الفاظ داره بس مو محدود حروف داره دیگه یعنی هر حرف که مو داره تقریبا کسته بعضی کسته 21 27 32 مختلف دیپند که تو فارسی اردو یا چیزا میگن شما مطلب ما در ذهن خو مگم میتونه نمبرز مکم تاوبال شنه لیکن شما مقصد گاو شما مفهم که حرف فل محدوده همونطور که الفاظ فل محدوده لیکن وقتی که مو جمله جور منیم حتی که اگر اولاد ریزم کسته جور نه اولادای ریزم که مطلب جمله که مگه کامبینیشن ورد که اونا مگه اونا کسته ول نه دفعه من تاریخ گفته میشه دیگه مزو خاطر باید نام چامسکی کسته آرگیو نه که اگر منی از مو کسته اگر انستینکت است باید دماغ از مو باید یک پروگرام داشته باشه که او کسته بیتن از محدود الفاظ کسته ان لیمیتد کسته جمله ها کسته جور کنه دیگه یک هم خاطر بز اگر مو دیسکشنی استیمولای ریسپانس معنی از پیش که اونام گفت اگر تو اگر زبان کسته یک آرتیفکتی کلچر مو بود یعنی مطلب انسان ها اور خلق کرد اور کس مو باید روی ایمیتیشن یاد میگرفت یعنی مثلا گو کسی گو گپ مو گفت جمله رو مو گفت مو جمله زور گوش میکردی بار بار گوش میکردی باز مور یاد میگرفتی باز مور کس ریپیت میکردی دیگه او ترنی است تو کو مو کس استروی ایمیتیشن درو یاد نمیگیری مطلب مو لفظار یاد میگیری لفظار مو استروی ایمیتیشن یاد میگیری حروف رو کس استروی ایمیتیشن یاد میگیری لیکن جمله ها را که مو درو جور منی او کستر فول یونیکه دمنی هیستوری اول نه دفعه گفتم شمی الفاظی که ما درو قچمو میگم یا شما اگر گو گاب قدگو کس دیگه مگین اونا کس تمام شی اول نه دفعه کامبینیشن ورد مو کس یک جای کی کده مو کس سنتنس ها کس برس از خود کس جور منی خو اینی چیز را کس یک ای آرگومنت را کس مون نام چامسکی کس بس دیونش کس ای است که ما کس اینچ کس کم از منی زین از ما کس برو بدر شد دیومی است که بچه کس یعنی اولادای ریزه کس اونا کس خودون چی گرامر کس دیولپ منه یعنی مطلب اولادای ریزه کس بغیر از اینکه مطلب شما رو اسکولینگ ریکن یا چیزا ریکن و لازمی تمام بچه اسکول نو ره گلو بچه کس شما شندین کلان حصے دنیا اولاد کس دی اسکول نرفته که وایز مو اسکول نرفته اجای کو واکولوز مو اسکول نرفته لیکن گرامر از نه بالکل فرست کلاس دونار کس گرامر یاد نداره دیگه اینی که مطلب یک قدرتی
چیز که منی انسان ها هست که اونا کست گرامر خودون از نکست روس نه فیکس نه منی ولاتای ریزش کست اینیم کست خود چه کتا آرگومنت بریزی که مثلا لنگویج کست انستینکت است همونطور که یک نیچرال پروسس است عمل است. خب یک آرگومنت داروین هم کست می آرگومنت کدی چانسکی مطلب آرگومنت است داروین هم مرکزت د دور داروین هم کست مردم تر آرگومنت هم کد که مطلب گفتم متر که انسان ها مطلب طور نیچر طور یاد میده چیز کلچر طور یاد میده که چطور بیک کنون مطلب چطور کسته گو چیز را مثلا نان تو بیک منی یا کیک کسته تو بیک منی یا فر مثال کسته تو چیزا منی واین میکینگ مطلب آرگومنت کی داروین دیگه بس منی واین کسته استعمال تو مطلب یا مثلا گو چیز کی دیگه که مطلب طور کلچر یاد میده بس اونا هم کسته مطلب طور زبان هم متن بس چیزا کسته داروین خلاف زوی ترمونه مگه اولاد ریزه کسته توشنی کوشش نکی او کسته گب ده بیبل نه با نه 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 ترای نکی مطلب زبان گب ده لیکن تو ایج وقت اولاد ریزر کسته کوشش نه منی که مطلب کوشش کنه لکایی کنه کوشش کنه که بیک کنه کوشش کنه که واین میکینگ کنه مطلب شراب جور کنه تو مطلب واین میکینگ یا فر مثال کسته آرگومنت داروین دیگه یا مثلا رایتینگ اینی چیزا کسته کلچرلی مطلب تو یاد میگیری تو ایمیتیت کرده تو یاد میگیری تو باید بوری سکول بوری تو بخانی تو دیگر چیزا کنی رایتینگ کسته کریشن انسان است لیکن گبزدو لنگویج کسته یک کسته انستینکچوال است نیچرال پروسس است و زمزو خاطر اینا درو آرگیو نه مطلب گمو تر کی مطلب مو درو مو فهمی که کامپیوتر چطور کار نه کیمرا کسته چطور کار نه هوای جهاز چطور کار نه یا فر مثال دیل انسان چطور کار نه یا مثلا گرده انسان کسته چیکار کارنا متر کسته مو تازه درو زبان رم کسته درو مفهمی که زبان انسانی کسته چطور کسته کار نه چرا یک نیچرال ما پروسس مات. خب یه آرگومنت کسته گیسی دیگه هم داره نه این است که مطلب تو رایتینگ رو گفته میتونه که کی دیسکاور شد بنیاد چه از کجا ما چطور شروع شد و چطور ایوالو کرده شما شنیدین که مردم اول نه کلی چیزار کسته تو من یا فرمسال من احرام مصر مورد که اونج پراپر رایتینگ نبود بلکه انتر زیری ازی نقش چیزام که دیاگرامز کسته تر کی جورم کردن شو من احرام مصر شما وش کردن که استم یگو چیزر که نخای نشو ده مثلا کسته دینوانی پیشی نشو میده مثلا دینوانی باز نشو میده یا مار نشو میده یا فر مثال کسته انسانا را کسته ده شیب شی قدیگه جاندارا یک جایی کردن تا خود دیسکرایب منن لیکن شما دوباره زبان کسته گپ زدن میتونن شما فول اینتر گفته میتونن که انسان ها کسته که 40,000 سال 50,000 سال پیش 1 لک سال پیش میشت اونا هم قصد کامپلکس زبان داشتن اما قصد که مو داشتن خو آیا بریزی کسته ایویدنس است یعنی است باز اینجی پینکر کسته منی دیوم نه چپتر ریزی کسته یک مثال میده باز اون مثال که میده او کسته از پاپا نیوگینی کسته گپ شمیده پاپا نیوگینی از رگو اکثر شما تمامیشون خبره شندین دیگه تمامی از رگو که استرالیا موره د اندونیشیا و از اندونیشیا کسته مو طرفی استرالیا که موره گلوگ از ناکی منی که امپاج اشتشتن دیگه منی زو جزایر کسته پاپا نیوگینی کسته دم رای دیگه منی اندونیشیا و استرالیا چرکی یک سیزو کسته از اندونیشیا مطلب پاپا نیوگینی کسته دیمه کلانترین جزیره دنیا که مطلب دغولش کسته یک کو است که مطلب از تقریبا از غولی دی زو جزیره رفته و اور کسته د مشرقی و مغربی سیش کسته تقسیم کرده باز مشرقی سیش کسته ایسی اندونیشیا مغربی سیش کسته آزاد شده دیگه وقتی که مثلا د 1920 تا 1920 مطلب مغربی مطلب تر خیال میکرد که مو کسته پوره دنیا رو دیسکور کرد یگو हिस्से दुनिया न मंदा के मतलब काबिल आबाद बाशा लेकिन उनकी कस्ते मोना डिस्कवर न कदा बाशे दिगना पापा न्यू गिनी रम कस्ता या न्यू गिनी जजीरा ना कस्ता सिर्फ दम जो साहिला शाबाद शदत गोल्च की को बुदिना बुदिन कस्ते कसिन रफ्ता न तनस्ता दिगा उनार कस्ता मो उनकी कस्ता मुश्किल कस्ते उन जगो आबादी इंसानी कस्ता उन बाशा था कइरा ताकि मतलब जी कोवा की दरिया में मनी जी रेगज ना कस्ता उना कस्ता थिला डिस्कवर शे वक्त की थिला डिस्कवर शे बजून जे गोल्ड रश शुरू शे बजून कस्ता बजून मर्दाम का बोर द सोर्स दिगे चर की मतलब रेग के माज बले कोवा में दिगे उन कस्ता मो बोर बरी थिला कस्ता बजून कस्ता मु आदमाई की मतलब बरे चीज़ ना ये गोदना
استراليان پراسپکتر که است د نامی مایکل لی که است در می 26 1902 که است او که است برای از این مورد که کوار که است اکسپلور کنه. خب اینا مطلب بالبش برای کو که میرسن د شیخی کو که است توغمن یاری کو خو اصل اونچ که است یک رنج کو نه دو رنج کو دو کو رنج تر پاپ پررل که مرافته مثلا حساب کن که دو دنه تر کو مور د غولش که تر دره کافی دیپ دره مطلب پیلاو دره و فول تمپریچر یعنی مطلب خوب معتدل موسم داشتن آور داشتن فول گراسلند بودن دیگه مطلب کوایش خوشمون خبرن که فول جنگلات داره لیکن غول زو دره که بوده درش فول گراسلند که است یعنی سرسبز و چیزا بوده. خب به هر حال اینا پر چیزا مشه که ما شاو که مشه اینا توغن که اینجا مطلب آتش که است معلوم شو بزنا مفهمه که وای اینج که است انسانی آبادی است بزنا کم پرشاو که است بخاو مومنه که مطلب اینا گو ټیک نشنه بس خلاصه که است دیگر روز اینا که است قد لوکل اینا که ملاوم شه لوکل که اینا مینگنه فول خوش مشن فول ترس مخرن فول پریشان مشه بزی اینا که مینگنه خچر که مرتکوش خود دیش چنده زمایزه بوده تیر کمان بوده خاتونوش که دیش شکر نایی بوده بزنا خاطر که مینگرنه که خاتونوم قد ناست بزنام خوی نه ټیک نه من قسم چیزا نه من بزم خاطر نام تو که قد نه جنگ نه کنچر که مطلب نه که اکسپلورر کرفتار یه پراسپکترز اکسپلوررز کرفته نه قد خود رایفل مایفلم داشته بزنام گه خود تاش نکنی بزی خود از مرتکه است که کولی خلوج نه ترس مخرکم پس مور از بعد که است بز استیسته یگو دن با کل شکست کم نزدیک ما بز ای که مطلب مو چرکی گرم شورت پوشته چیزیش که است کم کوتاه ده بس پایش که است لوج بوده رانچی پایش لوج بوده بز سفید دیگه بز اونار خود خبر که اونا کم دارک اسکین داره خودون خرقه ده زو چونا اونا غیره که است سفید نکلر بزو که است ما دیست خود پایش میزنه تو اونم که پایای که است ای رنگ منگ خونه کده از بعد زور بغل نه ریش میش خور که است دزو پایش که است مو ملکی می که است مطلب ریال است رنگ کده نکده خلاصه که است مطلب ای اول نه ریسپانس بزو بعد اونا که است مگمنی از خود که گب میزنه گو جبریش تایپ که است گب میزنه گو چیزا که است گب میزنه نه خال نه خالی آوازای دیگه اینی استوری که است که ما اینی مقصد چی است که اونا منی که گب میزنه بز یک بلوک مردمای دیگه که است جمع میشه خلاصه که است منیزی فنی پارتی هم است که اونا خیال کرد که ای آدمات چرک نه سفید اونا آدم سفید وشید نکرد اونا تصور کرد که اینا که است از آسمان آمده اینا که است روح است از آسمان که است آمدن بزم خاطر وقت که خو اینا که میخواد دمنیزو جنگلا بوره پیخانه بوره گلاب رویشم که است میلگی کنه دیگه اونا گوش که است پوتم شده ده وقتی اینا تونه که خو اینا که است رنگیز مور که است میلگی نه بس مطلب کم هم بو که هم گفتین آدمای آسمانی است کم نیازو که است کم شکوک و شبهات که است ما بس وقت که اینا از اونج پس میشه اینا مور که بوی نه تونه که او میلگی که است بوی میده بس بعد که است دیگه هم گم به شک اینا سفید است به شک آدمای آسمانی است سفید است لیکن پیخانی از نه که است یا میلگی از نه که است رنگ میلگی از مور که است هم تر بد بویه نه تا فنی پارت که است خو چر استوری که است بیان کدی استوری خاطر بیان کدی کی مردمای کی بنی کو بودن اینا استون ایج از دور سنگ در اون زمان که انسان کی والو نه که دور سنگ اینا از دور استون ایج که است در اونجا من داده تقریبا 40,000 سال بوده که اینا که است از رستی هیومانیتی که است اینا جدا بوده گو کانتکت که است قد از نه نشده دوره 40,000 سال دیگه تو کو یک انسانایی که دور استون ایج بودن مطلب اینا در تو ثبوت منه که مطلب اونایی که دور استون ایج بودن که 40,000 سال کونه انسانا او زمانو که است لنگویج داشتن زبان داشتن و زبان است مخص کامپلکس که مخص که است مو داشته بزوز او زمان که اونا چیزام کردن اونا خلق بد که نداره و جبریش که میزم تر چیزا که است اونا گو خاص لنگویج ندارن لیکن نو تا 1960 را اینش که اینا که است که مطلب زود بلیز نه که ریسرچ میشه اونا میگرن که امی مردمایی که بلیزی کوهای پاپانیو گینی که است اینا میشتن اونش تقریبا 800 مختلف زبانه که است اونش که است موجود بوده دیگه شما اندازه زده میتونید که انسانایی که استون ایج بوده اونا هم که لنگویج داشتن موم که است از خود لنگویج داشتن او چیز که دیسکاور شده او چیز که است رایتینگ او که است پروداکت چیز است کلچر است زبان نی است دیگه همزو خاطر
ای آزرگیر که مو درو گب مثل که مو از منش مختلف دیگه چیزام کست منش میری قیلنی مو کست که چیزانی ای خود ازی کست بالکل یک نیچرال پروسس است. مقصد امروز ویدیو کست اینمی بود که مو باید دیستینکشن کنی. خب مو اگر این مطلب نیچرال پروسس بزما چر کست زور مثل که مو مطلب لکایی کنی و ایر کست اوپن اندید بیلی یا مثلا دوباره فیوچر ازی چر که ما پیشنا ویدیو که ما جور کردم گفتم که انتخاب لنگویج که مطلب یک لنگویج چقدر کامپلکس است و ولی دیولپمنت دماغ کست سر انداز میشه چر که تو قابل زیونه که تو چطور بیان و چطور کامپلکس کانسپت چطور بیان نی و غیره و غیره کست منش کست رایتینگ که ما اونو جگه کستا امپورتنت چر که رایتینگ پرودکت کلچر است. اگر مو میخوای ریفایند کلچر کنی مو برای رایتینگ کستا باید اینج کستا فوکس کنی زبانی نوشتاری خود کستا چیزا کنی بازو کستا زبانی گفتاری خود کستا اور کستا فالو من وقت که مو لکای کنی و منی لکای کستا ور کستا مو باید رنگه انگریزی وری نکنی که مطلب انگریزی کستا خودون از نام کستا دمنیشی خندانه مطلب استیفن پینکر منیش مگم مو ملی درایوی پارک ونی गाड़ी خور کسته و مو قبلی درایوی کسته درایو منی کسته اینال مثلا مو چیزا خانه بغلش کی یک ریزه سڑک کی بغل خانه جو نور کسته درایوی منه مگه مونج गाड़ी پارک کردیم مو درایوی پارک کردیم درایو وی اونج مو کسته پارک کردیم تو خنه مطلب لا ایلاجیکل تقریبا چیز است لیکن مو د پارک وی اینال مثلا مو کی روड की दरे मेन रोड की खाने मुकबता और कस्ता वेस्टल पार्क वे नाम शस्ता तो कुछ पार्क वे तपने पार्क वे टू ड्राइव मनी ड्राइव वे टू पार्क मनी गाड़ी तो मतलब यानी कस्ता चीज़ा वालावी जो मस्तन लिखाई एक मुशा गुफ्तु कस्ता एक मुशा प्रोनाउंसिएशन कस्ता इन्हीं चीज़ा से कि मतलब कम ज़बान कस्ता चीज़ा ना दिगा मतलब अलावे जी पिंकर कस्ता दिगा इंग्लिश राइटराम कस्ता दोबारा जी कस्ता में गवार गुफ्ता ये साइ इंग्लिशी लैंग्वेज हम तो खातिर आज़रगी चर की मोतरो मिखाई ताज़ा लिखाई कनी ताज़ा बरेज चीज़ कनी बरेज मु चांस است कि मो मतलब मोतर की मो गप मिज़नी मोतर कस्ता मो लिखाई कनी ओपन एंडेड वेली कि از دیگه هر زبانه کس مو د قراری بارو کنی و اور کس د لفظار کس لکایی کنی تاکہ ذخیره الفاظ مو کس کافی تیزی پهلاوش نه کلان شنه و آزرگوی کی د مختلف ایسای دنیا تیچ د پهلاو شده اونا د قراری بیتن زبان اډاپټ کنه کبزده بیتن د قراری یاد بگیره دیگه مردم د قراری رو بفهمه د قراری کسته چیزش نه و مو د بری اکسپریشن کسته گو قسم خود خوره تر ریستریکت محسوس نکنی کسته مو آزاد باشی برای اینکه خود خوره دیسکرایب بتنی خود خور بیان بتنی هر خیال را کسته در قراری منیش گو قسم محدودیت نداشته باشی. خب دوستا ویدیو کافی لنگتی میشه ان شاء الله کسته ما ریفلکشنی که مو درباره زبان منی کوشش نم کی مور ساینتیفیک کسته ان شاء الله کسته شده بوره و गामी डिस्कशन के मोदबारे कस्ता दरे डिस्कशन आज मो कस्ता दगो नतीजे माकूलम कैसे बेर से तशक्कुर दोस्ता.